هر چقدر صبحونه میخواستی بخوری خوردی. الان از اینجا پاشو برو. برو. حالا لازم نیست از کسی بترسی. با من حرف بزن، به من نگاه کن. حمزه با تمام وجود پشتته. نه، حمزه منو سر این میز نشوند. اگه اون بگه برو منم میرم. هرچی الان گفتی فکر کردی و گفتی یا از دهنت در اومد؟ فکر کردم و گفتم.